صبح بخیر. راحت باش. سلام رباب، من زویا. میشناسمتون. اومدم حالتون رو بپرسم. خوبم. ببین رباب، من نیومدم اینجا اذیت بشی. فقط یه سری سوء تفاهمات پیش اومدم که اونا رو با حرف زدنمون برطرف کنیم و نتیجه بگیریم. من اولین بار که اومدم اینجا فریگو، بین من و اشر هیچی نیست. نمیخواد تعجب کنی. کاملا مشخصه که تازه نامزد شدین و یهویی همچین خبریو بهت دادن. طبیعیه که شک کرده باشی. شاید فکر کرده باشی که بین من و اشر چیزی هست، اما نه، هیچی نیست. بین من و اشر هیچی نیست. اومدین اینو بپرسین؟ آره، این فقط خواسته بقیه بود، نه اشر. بقیه؟ انبه و فری. و تو؟ من حتی فکرشم نمی کردم. طرز فکر من و اشر از زمین تا آسمون با هم متفاوته. ما فقط رابطه فامیلی داریم و بیشتر از این هیچی نیست. حتی دوستای خوبی هم نیستیم، چه برسه به رابطه عشق و عاشقی.